سرخط چند خبر مهم در برنامه خبری این ساعت تلویزیون آشنا صدای آمریکا. ملا هبت الله آخونزاده رهبر طالبان با نشر یک پیام عیدی برای تأمین امنیت، تطبیق شریعت و عدالت را ضروری دانسته، خطاب به مسئولین حکومت گفته است که هیچ کس باید به ناحق آزار نبیند. در کنار ادامه حملات اردوی اسرائیل بر باریکه غزه، امروز شنبه نیز ایالات متحده و متحدینش کمک‌های بشردوستانه را از طریق هوا به باشندگان غزه پرتاب کردند. و در پی ایجاد کشیدگی‌ها میان اسرائیل و ایران پس از حمله بر کنسولگری ایران در دمشق، تهران هشدار داده است که هیچ عمل دشمن علیه این کشور بی پاسخ نمی‌ماند. بینندگان محترم، سلام. با برنامه این ساعت تلویزیون آشنا صدای آمریکا از واشنگتن دی سی خوش آمدین. امروز شنبه ششم ماه اپریل سال 2024 میلادی است. نجیب خلیل هستم. در برنامه این ساعت تازه ترین گزارش ها و خبرهای جهان را گنجانیده ایم. امید است تا پایان برنامه با ما باشین. البته بر علاوه تازه ترین خبرها و گزارش ها، تازه ترین خبرها از شرق میانه و مذاکرات آتش بس در غزه را قدیر مشرف همکارم به توجه میرسانم. همچنان تازه ترین جزئیات از وضعیت مهاجرین افغان در پاکستان از مسکو صافی میشنویم و محتوای پیام عیدی رهبر طالبان را که بر تطبیق شریعت و حکومتداری مبتنی بر عدالت تاکید کرده با محترم آقای نعیم حساس تحلیلگر روابط بین الملل از فرانسه بحث خواهیم کرد. با ما باشید. گروه حماس با نشر یک اعلامیه گفته است که یک هیئت این گروه برای انجام مذاکرات آتش بس در غزه قرار است فردا عازم مصر شود. یک روز قبل جو بایدن رئیس جمهور ایالات متحده طی نامه‌های جداگانه البته به رهبران مصر و قطر از آنان خواست تا حماس را وادارند که برای یک آتش بس در غزه و رهایی گروگانان توافق کنند. جزئیات بیشتر را همکارم میر عبدالقادر مشرف دنبال کرده و همکنون در برنامه با ماست. قدیر جان سلام. احتمال موفقیت این دور مذاکرات تا چه حد امکان پذیر خوانده شده؟ سلام نجیبه جان به شما و بیندگان عزیز. در مورد امکان موفقیت این دور مذاکرات هنوز قبل از وقت است که چیزی گفته شود، ولی ممکن در جریان هفته آینده بیشتر روشن شود که این مذاکرات در کدام مسیر در حرکت خواهد بود. از جانب ایالات متحده باید بگویم که ویلیام برنز رئیس اداره استخبارات مرکزی یا CIA در این مذاکرات شرکت خواهد داشت و یک مقام ارشد این کشور گفته که رئیس جمهور بایدن روز گذشته از رهبران مصر و قطر که هر دو نقش میانجی در مذاکرات آتش بس دارند خواسته تا حماس وا داره که توافقنامه آتش بس بپذیره و بر آن عمل بکنه. رئیس جمهور بایدن دو روز قبل نیز در یک تماس تلفنی با صدر اعظم اسرائیل از او خواسته بود که به مذاکره کنندگان اسرائیلی صلاحیت بیشتری را با مذرت تفویض کند تا یک توافق هر چه زودتر به دست آمده بتانه. این دور مذاکرات در حال آغاز میشه که فشار و انتقادها بر اسرائیل به خاطر کشته شدن 7 امدادرسان در غزه همچنان ادامه داره. در ایالات متحده نانسی پلوسی رئیس سابق مجلس نمایندگان کنگرسی کشور و ده‌ها قانونگذار دموکرات دیگر روز گذشته طی یک نامه عنوانی رئیس جمهور بایدن خواستار توقف ارسال تسلیحات به اسرائیل شدند. اما در این حال برخی از قانونگذاران جمهوری خواه و حامی اسرائیل موضع‌گیری اخیر جو بایدن در قبال اسرائیل به انتقاد گرفته و گفتند که این کار حماس را در میز مذاکرات تقویت میکنه. سندیسن گزارش داره در این مورد که برگردانش از همکار میشنیم. حملات هوایی اسرائیل که منجر به کشته شدن 7 امدادرسان مربوط به نهاد خیریه آشپزخانه مرکزی جهان شد، خشم جهانی را برانگیخت. در واکنش به این حمله، جو بایدن رئیس جمهور ایالات متحده در یک تماس تلفنی نیم ساعته با بنیامین نتانیاهو صدر اعظم اسرائیل خواستار تحقیقات عامه‌جانبه، فراهم شدن زمینه انتقال کمک‌های بشری بیشتر به غزه و مسئولیت غیر نظامیان در این باریکه شد.
ساعات پس از این تماس، اسرائیل اعلام کرد که با عبور کمک های بشردوستانه از گذرگاه اشدود در شمال غزه و نیز افزایش کمک های اردن از مسیر یک گذرگاه زمینی دیگر اجازه می دهد. اسرائیل همچنان در قبال کشته شدن امدادرسانان عذرخواهی و دو منصوب امنیتی خود را در پیوند به این حمله برکنار کرد. بسیار مهم است که اسرائیل مسئولیت کامل این واقعه را بپذیرد. این نیز مهم است که به نظر می رسد اسرائیل اقداماتی را به خاطر پاسخگو قرار دادن افراد مسئول اتخاذ کند. حتی مهمتر این است که این اقدامات به خاطر اتخاذ شود تا اطمینان حاصل گردد که در آینده چنین چیزی هیچگاه اتفاق نخواهد افتاد. در طول 6 ماه جنگ در غزه حدود 200 امدادرسان در این باریکه کشته شده است. و برخی از تحلیلگران در صحبت با صدای امریکا گفتند که با دنبال کشته شدن تعداد زیاد از غیر نظامیان، حمله بر کاروان آشپزخانه مرکزی جهان یک واقعه بزرگ بود. این واقعه نگرانی در مورد مسئولیت غیر نظامیان با هشدارها پیرامون یک قحطی روبه رشد در غزه را تشدید بخشید. این واقعه در زمانی صورت گرفت که اسرائیل بر انجام عملیات زمینی در رفح که بیشترین مردم غزه در آنجا پناه برده‌اند تأکید داشت. بسیاری از حکومت رئیس جمهور بایدن می‌خواهند که در پیوند با رقم بزرگ تلفات غیر نظامیان در غزه رفتار سخت گیرانه را در برابر اسرائیل اختیار کند. فکر می‌کنم که در نهایت پیام به وضوح، دقت و فوریت فرستاده شد. دیده شود که آیا نتانیاهو و حکومت اسرائیل مطابق آن عمل خواهند کرد یا خیر، زیرا این اقدامات اولیه واکنش‌های فوری است، ولی یک بازنگری پالیسی ها و روش های ضروری نمی باشد. این معترضان هفته گذشته پارلمان اسرائیل را مختل کردند. این اعتراض بیانگر افزایش فشار بر بنیامین نتانیاهو می باشد که تا کنون در رهایی همه گروگانان از نزد گروه حماس موفق نشده است. جنگ میان اسرائیل و گروه حماس پس از آن آغاز شد که حماس به تاریخ 7 اکتبر بر اسرائیل حمله کرد که در نتیجه آن 1200 نفر کشته شد و حدود 250 نفر را حماس گروگان گرفت. اسرائیل در واکنش به حمله حماس عملیات هوایی و زمینی را در غزه راه اندازی کرد که به گفته مقام‌های صحی غزه تا کنون منجر به کشته شدن بیش از 33,000 نفر شده و اسرائیل را با موجی از انتقادهای جهانی به خاطر چگونگی پیشبرد این جنگ روبرو کرده است. سید عزیز رحمان، صدای آمریکا، واشنگتن. در ادامه خبرهای مرتبط با اسرائیل، یوآف گلانت، وزیر دفاع اسرائیل، گفت که اسرائیل به هر جایی که تصمیم بگیرد حمله می کند و گفت به دشمن ضربه بسیار سخت وارد می کند و در نتیجه او به دنبال راه های برای انتقام گیری است. گلانت گفت که این راه های انتقام جویانه می تواند از هر جای، از جمله ایران باشد و برای رویارویی با این موضوع آماده می شود. گلانت اظهارات خود را به روز جمعه در جریان بازدید از یک پایگاه هوایی در مرکز اسرائیل بیان کرد. در همین حال ایران روز جمعه در مراسم تشییع جنازه 7 افسر کشته شده در حمله هوایی مشکوک اسرائیل به محوطه سفارت ایران در سوریه تعهد خود را برای مجازات اسرائیل تکرار کرد. در این حمله که روز دوشنبه انجام شد، 7 نفر از نیروهای سپاه پاسداران ایران کشته شدند. با آنکه مقام‌های ایرانی اسرائیل را مسئول این حمله خواندند، اسرائیل تا کنون از تبصره در این مورد خودداری کرده است. در دقایق بعدی برنامه تازه ترین تحولات از روند اخراج مهاجرین افغان از پاکستان و بحث روی پیام ایدی هبت الله آخونزاده رهبر طالبان را خواهیم داشت، اما پس از یک وقفه.
کمیشنری عالی ملل متحد در امور پناهندگان از بازداشت حدود 1000 مهاجر و پناهجوی افغان توسط نیروهای امنیتی پاکستان طی 3 ماه اول سال 2024 میلادی خبر داده است. بر اساس معلوماتی که این اداره ملل متحد ناوقت جمعه 5 اپریل نشر کرد، 746 مهاجر فاقد اسناد و دارندگان کارت ACC و 201 پناهنده و دارندگان کارت POR شامل افغانهای بازداشت شده می باشد. جزئیات بیشتر از مسکو صافی می شنویم که همین اکنون از شهر پشاور با ماست. مسکو جان سلام. در جزئیات بیشتر چشمدید خودت از وضعیت مهاجرین چی است؟ سلام به شما و تمام بینندگان. نجیبه جان، کمیشنری عالی ملل متحد در امور پناهندگان گفته که میزان کلی بازداشت ها و توقیف افغان ها در ماه مارس ماه گذشته سال جاری نسبت به ماه فوریه 121% افزایش یافته. و این کمیشنری گفته که مهاجرینی که دارای کارت های ACC یا هم بی اسناد هستند 4 برابر نسبت به مهاجرینی که دارای کارت های POR می باشد از پاکستان اخراج شده و تعداد زیاد هم اخراج ها هم در سال گذشته ثبت گردیده که بیش از 26,000 مهاجر که بی اسناد هست از پاکستان اخراج شده و تعداد هم بیش از 4,300 مهاجر که دارای کارت های POR یا کارت رجستری میگویند از پاکستان اخراج گردیده. و در حال حاضر هم پاکستان تصمیم دارد تا مهاجرینی که دارای کارت های ACC است در مرحله دوم از پاکستان اخراج کند که قرار است این تصمیم پاکستان منجر به پوشیدن خانواده ها شود. روز گذشته خودم از یکی از کمپ های مهاجران افغان بازدید کردم و در آنجا با خانواده های افغان ملاقات داشتم. مهاجرین افغان که در کمپ زندگی میکردن گفتن که تعداد از اعضای خانوادهشان داره کارت های ACC میباشه و تعداد هم داره کارت های POR میباشه که اگر پاکستان این تصمیم خود را جدی بگیرد به این معناست که خانواده ها از هم جدا میشود. و نیز باید بگم که این تصمیم پاکستان منجر به واکنش جامعه جهانی، سازمان عفو بین الملل و همچنان تعدادی از فعالان حقوق بشر پاکستانی شده. روز گذشته تعداد زیادی از وکلای مدافع، همچنان فعالان حقوق بشر و همچنان استادان دانشگاه در یک بیانیه که نشر شده این تصمیم پاکستان محکوم کرده و آن را غیر انسانی و غیر قانونی خوانده. از سوی دیگر 2 روز پیش مقامات طالبان از پاکستان خواست مهاجرینی که بی اسناد است در قبال آنها باید یک جانبه تصمیم گرفته نشود و آنها آزار اذیت نشود. ولی در پاسخ به این خواست طالبان، ممتاز زهرا بلوچ که سخن گوی وزارت خارجه پاکستان می باشد گفت که اسلام آباد در برابر مهاجرینی که به اسناد هست پالیسی مشخص ندارد. بله. مسکو جان تشکر از گزارشت. آقای نعیم اساس هم با خود داریم که تا چند لحظه دیگه با ایشان صحبت میکنیم. هبت الله آخوندزاده رهبر طالبان در پیام به مناسبت عید سعید فطر بر تطبیق شریعت اسلامی و تأمین عدالت تأکید کرده تا به باور او از این طریق امنیت در افغانستان تأمین شود. آخوندزاده در این پیامش علاوه بر روابط با کشورهای اسلامی منطقه و جهان در توصیه های به مسئولین حکومتش گفته است که اختلافات درونی را کنار بگذارند، در کارهای محولشان در وزارتها و ادارات غفلت نکنند و با مردم روابط نیک داشته باشند. برای بررسی محتوای پیام رهبر طالبان به خصوص در مورد تطبیق شریعت و تأمین عدالت در افغانستان با محترم آقای نعیم اساس، تحلیلگر روابط بین الملل مقیم فرانسه صحبت میکنیم. آقای اساس سلام به شما، خوش آمدین به برنامه. رهبر طالبان در پیام ایدیش به روابط حکومت ای گروه با کشورهای منطقه، جهان و اسلامی اشاره کرده و گفته که حکومتش خواهان روابط نیک بر اساس احترام متقابل با همه می باشد. به نظر شما ای آیا تا چی اندازه روابط بین چقدر طالبان در روابطشان با کشورهای جهان به اساس احترام متقابل عمل می کنه؟ سلام به شما، سلام به بینندگان محترم. شما می دونین که در تعاملات بین المللی قوانین موجود است که هر کشوری که می خواهد عضو جامعه بین المللی شد و با دیگران مراوده داشته باشد باید امو پرنسیب ها یا منشوری که در منشور به خصوص منشور ملل متحد است این را باید رعایت بکنه که متاسفانه طالبان تا امروز تمام قوانین بین المللی به خصوص در رابطه با حقوق بشر این
پامال کردن. به او اساس ما فکر نمی‌کنم که با این رفتار و کردار و که طالبا دارن جامعه بین المللی به خصوص کشورهای منطقه با اینا مناسباتشان هادی شود، چون کشورهای منطقه هم یک سلسله مراودات اقتصادی دارن که منافعشان ایجاب میکنه. ولی طالبا امروز از تمام در سطوح بین المللی یا در سطح بین المللی تا بال هیچ کسی نارا به رسمیت نشناخته، چون عامل اساسیش اونمو پامال کردن حقوق و امو منشور ملل متحد به خصوص در رابطه با حقوق بشر است. بله آقای اساس، رهبر طالبا خطاب به مسئولین حکومتی گروه گفته که اختلافات درونی را کنار بگذارن و با مردم رابطه نیک داشته باشند. این سخنهای ملا هبت الله حاکی از چیست؟ آیا عمل کرده آنچه را جامعه جهانی سرکوبگرانه طالبان میخوانند توسط یک بخش از طالبان انجام میشه؟ آیا در درون طالبان بخش معتدل وجود داره به نظر شما؟ شما میدونین که یک تعداد شما طالبا به چند بخش تقسیم میشه، با خصوص ما را به دو گروه تقسیم میکنم که یکی قندارنشی است، کسانی هستند که در قندهار هستند، یک گروه بسیار کوچک 5 نفری یا 6 نفری هستند، ولی یک عده دیگرش که امروز در کابل هستند یا بگویم کابل نشینان، کونا تا جایی میخواهند به خاطر حوران، به خاطر حفظ جا و قدرت و حفظ منافع خود، اینا فکر میکنم که میخواهند تا جای با جهان تعامل بکنند. که اما در رابطه با این که در داخل طالبا در بین از اینا در سطوح طالبا مخالفت موجود است یا نیست، من به این نظر هستم که طالبا مثل جامعه افغانستان بخصوص کسانی که در رأس رهبری طالبا قرار دارن، میدونین شما که اینا از بخش‌های مختلف یک قومن، اکثرشان البته که در ای البته از امروز نیست که از صدها سال به این طرف این مناسبات در بین از اینا موجود بوده. بله. حتی برادر کشته. به او اساس من فکر میکنم که مخالفت در بین طالبا موجود است و یکی از عوامل از بین رفتن طالبا هم از امی مشکلات درونی از این خواهد. بله. آقای اساس با معذرت، رهبر طالبا در این پیام ایدی خود همچنان به آموزش علوم عصری در کنار علوم دینی تاکید کرده، اما هیچ اشاره به آموزش و تحصیل زنان و دختران نکرده. به نظر شما علوم دینی، وقتی این علوم عصری میگن شامل چی چیز خواهد بود؟ لطفاً کوتاه پاسخ بدین، وقت بسیار کم است. خب وقتی که از علوم شما صحبت میکنین، علوم بشری است، علوم همین دو بخش بگویم علوم بشری است و علوم سیانس، از ماتماتیک تا کیمیا و تا دیگر چیزهایی که البته در پهلوی ازی اینا از علوم دین صحبت میکنن، که امروز متاسفانه که اینا ترویج میکنن علوم دین، ولی در پهلوی ازی از علوم بشری و علوم از سیانس مدرن اینا کاملا از این ابا میورزن. و در این رابطه یکی از مشکلات اساسی با جهان هم همی است که اینا از علم صحبت میکنن، ولی تعبیر از اینا از علم چی است؟ از دین است یا از علوم دیگر؟ بله محترم آقای نعیم اساس جان، سپاس از وقتتان در اختیار برنامه گذاشتین. شب و روزتان بخیر. شکر شما. به دنبال اعتراف منیژه صدیقی فعال حقوق زن، جریان‌های اعتراضی زنان اعترافات وی را اجباری خوانده و خواهان نظارت از زندان‌های طالبان شدند. منیژه صدیقی یکی از زنان معترض افغانستان در ماه اکتبر سال 2023 توسط طالبان بازداشت و به جرم سوزاندن عکس رهبر طالبان به 1 سال و 6 ماه زندانی شد. اخیراً گزارش‌های نشر شد که گویا صدیقی زیر لتوکوب و شکنجه طالبان در زندان است. پس از دادخواهی های جنبش های اعتراضی زنان و نهادهای حقوق بشری، طالبان به تاریخ 16 عمل او را در زندان پلچرخی در برابر رسانه حاضر کرد که می گفت در زندان شکنجه نشده و وضعیت صحیش خوب است. همچنان منیژه صدیقی خود را در این نشست بی‌گناه خواند و خواستار رهایی عاجل از زندان طالبان شد. اکنون جنبش شنبه های ارغوانی با نشر اعلامیه میگوید که طالبان به جای پاسخگویی به جنایات و ظلم علیه شهروندان افغانستان، از رژیم ایران الگو گرفته و از زندانیان اعترافات اجباری میگیرد.
ظریفه یعقوبی، یک بانوی معترض پس از آزادی از زندان طالبان، میگوید که این گروه در روزهای پایانی زندان به وی دواهایی میدادند که دچار فراموشکاری شود. خانم یعقوبی میگوید هرچند شکنجه های طالبان را فراموش نکرده، اما تأثیر زندان و دواهای اضافه شدن در غذای او سبب شده تا او با مشکلات روانی روبرو شود. احمد فرشاد صالح برای روایت بخش از این شکنجه ها با ظریفه یعقوبی در تورنتو دیدار نمودم. حاصل استادگی در برابر تصامیم حکومت طالبان برای زنان، برای ظریفه یعقوبی ماها پس از آزادی روان پریشان به جا گذاشته. هرچند در یکی از کشورهای امن دنیا برای زنان زندگی را آغاز کرد، اما میراث ترس به جا مانده از زندان استخبارات طالبان همچون سایه دنبالش میکند. یعقوبی حدود 1.4 سال پیش در جریان اعلام یک جنبش خودجوش زنان در غرب کابل بازداشت شد. 41 روز در سلول انفرادی ریاست 40 زندانی شد. شکنجه های بی امان طالبان امید زنده ماندن از او را گرفته بود. وقتی که شب می خوابیدم، صداها از اتاقهای دیگر می آمدن. بسیار صداهای ناله و با گریه و زاری می کردن. حداقل ما را شکنجه نکنیم. از دخترها؟ از دخترها. و او صداها تا امروز روح روان ما را آزار می ده و گاهی وقتا سردرد می شیم. به حالت عالی خود نیستیم. ظریفه 8 بار مورد بازجویی های طالبان در زندان قرار گرفت. بازپرسی هایی که شکنجه بدنی، توهین و تحقیر همراه داشت. تا جایی که اجازه رفتن به حمام را نیز باید از زندانبانان در برابر پول می گرفت. خاطره های او در زندان سبب شد تا در جریان مصاحبه چند دقیقی تمرکزش را برای 2 بار از دست بدهد. در بین دخترهای زندان و در بین زنایی که به جور معترض و زندانیان سیاسی مواد میندازه که تمام مغز و فکر و مفکوره او زندانی ها را شستشو کنه، که یعنی از شکنجه ها و از بدرفتاری های طالب در ذهنشان نماند. مونسه مبارز از همرسمان ظریفه یعقوبی میگوید که شبها کابوس شکنجه زندان طالبان آرامش او را برهم زده و برخ شبها تا دم سحر میگرید. 10 شبی است که کنار هم میخوابیم و من هر شب صداهایی را از ظریفه میشنوم که به نوع یک به اصطلاح یک صدایی که از یک ظلم انزجار خود نشان میده، یک صدایی که یک کابوس اذیتش میکنه، او را میشنوم ازش. و در یک روز میبینم که چند حالتی میداشته باشه. حکومت طالبان بدرفتاری با زندانیان را رد کرده، اما برخی نهادهای حامی حقوق بشر بارها با نشر گزارش‌هایی که طالبان آن را تبلیغات علیه حکومت خود خواندند، از شکنجه بدرفتاری با زندانیان به شمول معترضان زن خبر دادند. احمد فرشاد صالح، تورنتو. تصمیم طالبان مبنی بر وضع ممنوعیت بر فعالیت احزاب سیاسی در افغانستان با واکنش فعالان حقوق مدنی و کارشناسان حقوق مواجه شده است. برخی از این کارشناسان در صحبت با صدای آمریکا گفتند که طالبان با این کار حق شهروندی افراد را نقض کرده و در اصل از احتمال تقسیم قدرت هراس دارند. رویا زمانی با این مطلب پرداخته است. وزارت عدلیه طالبان با صدور فرمان منع فعالیت احزاب سیاسی در افغانستان یک گام دیگر در وضع محدودیت‌های مدنی و سیاسی در افغانستان برداشت. حکومت طالبان در این اواخر هر گونه فعالیت‌های احزاب سیاسی را در این کشور ممنوع قرار داده و گفته است که همچو فعالیت‌ها در اسلام جای ندارد. حکومت طالبانی که سیاست قدغن اعلام میشه، فعالیت‌های سیاسی و حزبی ممنوع اعلام میشه، معنایش ایست که افغانستان گویا تمایل داره که آغوش را باز کنه برای یک جنگ فاجعه بار و خونینی که در اونجا رواداری، در اونجا تکنیک های مسالمت آمیز سیاسی ممنوع و قدغن در نظر گرفته میشه. طالبان از آغاز حاکمیتشان در اواسط آگوست سال 2021 به این سو مخالفتشان را به شیوه‌های مختلف با اجتماعات و گردهمایی‌های مدنی و سیاسی ابراز داشتند. اکنون این سوال برمی‌خیزد که طالبان با این ممنوعیت‌ها چه هدف را دنبال می‌کند؟
گروه طالبان به خوبی میفهمه که مردم افغانستان در عذاب سیاسی و سازمان‌های اجتماعی تنظیم هستند و آنچه را که افکار طالبانی است و برنامه‌های طالبان در مورد افغانستان است، مردم افغانستان با او مخالف هستند. اگر احزاب سیاسی را اجازه فعالیت بدهند، یک سیل عظیمی از مخالفت‌های مردم افغانستان از امو آدرس احزاب علیه طالبان شکل می‌گیرد که طالبان به خاطر جلوگیری از این مخالفت‌ها مجبور شدن فعالیت احزاب اینا لغو کنند. اما طالبان همواره ادعا کردند که امنیت در افغانستان تأمین بوده و برخی رهبران آنان از مخالفین سیاسی خود خواستند به افغانستان برگردند. ایساقزی رئیس کنگرس ملی افغانستان به صدای آمریکا گفت که ممنوعیت فعالیت احزاب سیاسی دورنمای افغانستان مبنی بر داشتن یک حکومت همشمول را که در آن تمام احزاب سیاسی و اقوام نمایندگی داشته باشد را از بین می‌برد. بسیار ضرورت است که شخصیت‌های ملی و آزادی خواهی افغانستان، نخبگان افغانستان، شوراهای زنان، شوراهای جوانان، مدافعین حقوق بشر همه در کنار هم قرار بگیرند در داخل افغانستان و در بیرون افغانستان تا رای یک دولت با عزت ملی طرفدار آزادی و عدالت باز شود و رای هر نوع تعصب و رای هر نوع دیکتاتوری و ساختارهای فاسد مافیایی مسدود شود. افغانستان در 20 سال پس از سقوط حاکمیت نخست طالبان شاهد شکلگیری بیش از 110 حزب سیاسی بود که وزارت عدلیه در سال 2009 نزدیک به 60 حزب سیاسی را رسما در این وزارت ثبت کرده است. رویا زمانی، تلویزیون آشنای صدای آمریکا، واشنگتن. آمریکا یکی از کشورهایی که میزبان فرهنگ‌ها، ملیت‌ها، سنت‌ها و ارزش‌های متنوع و بسیار مختلف از سراسر جهان است. زندگی در آمریکا و مهاجرت به اینجا مانند سایر کشورها سختی‌ها و لذت‌های خود را دارد. برخی افراد با تلاش و با استفاده از فرصت‌ها می‌توانند به رویاهای خود برسند و برخی‌ها با مشکلات روبرو می‌شوند. زندگی در آمریکا هر جمعه از ساعت 6 الا 6:30 بعد از ظهر به وقت افغانستان. گرداندن تسبیح در طول ماه رمضان در کشورهای اسلامی مروج است. در مصر تسبیح ها به هزاران پوند مصری به دلیل بلند رفتن قیمت مواد خام و بحران اقتصادی به فروش می رسد. شرح بیشتر گزارش اسوسییتد پرس را همکارم به توجه می رساند. در جاده های پر جمع جوش شهر کهنه قاهره، دکان ها و کراچی ها در دو طرف سرک خریداران بیشمار دارد که برخی از آنها برای دیدن تسبیح های ساخت دست می آیند. تسبیح در طول سال از محبوبیت برخوردار است، ولی در ماه رمضان خریداران آن زیاد می شود. با گفته تولید کنندگان و خریداران، آنچه مهره های تسبیح مصری را از دیگران متفاوت می سازد، روش ساختن این تسبیح هاست. آنچه ما را متفاوت می سازد، کار دست ماست. از دقیقه ای که ما مواد خام را می گیریم، این مواد به هیچ ماشین نمی رود. ما آن را قطع می کنیم و با دست می سازیم و سوراخ می کنیم و بعد از آن مهره تسبیح ساخته می شود. ولی بحران اقتصادی بر قیمت مواد خام که برای تولید این تسبیح ها به کار می رود سایه افگنده. برخی از این تسبیح ها که از سنگ های قیمتی ساخته می شود حال به هزاران پوند مصری فروخته می شود. آنچه مصر را در بخش سنگ‌های قیمتی از دیگر کشورها متمایز می‌سازد، کار دست و تولید این محصولات است. کارگران مصری انواع کارهای دستی را به دیزاین‌های مختلف می‌سازند. عربستان سعودی و امارات متحده عربی پادشاه مهره‌ها هستند، ولی آنها نیز آن را از ما می‌خرند، چون ما آن را با دست می‌سازیم. عمر کمال مصطفی میگوید که برخی از تسبیح های بسیار قیمتی از مهره انبر ساخته شده که یک گرام آن بین 3 الا 10 دلار ارزش داشت، ولی حال قیمت آن به 50 الا 60 دلار رسیده است. خدیجه همال، کوزه تلویزیون آشنا، صدای آمریکا، واشنگتن. برنامه در امیجه به پایان میرسد. تشکر از وقتتان. صلح و محبت و احترام نصیبتان باد. لطفاً متوجه خود و دیگر را باشین. شب و روزتان بخیر.